سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدوارم هر جا که هستید حال دلتون خوب باشه. امروز اومدیم با یه درایوینگ داخل شهر زیبای ماسوله. اومدیم جاده ماسوله رو بهتون نشون بدیم. این برای اولین باریه که میخوام داخل کانال بذارم. امیدوارم که دوست داشته باشید. اگه نظرها مثبت باشه بازم از این ویدیوها براتون میگیرم. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشید. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. وسطای جاده که برسیم یه سری جای قشنگم هستش که میخوام براتون فیلم برداری کنم. امیدوارم که دوست داشته باشید. بچه اینجا جاده های بین راهی ماسوله است. تعدادهای خیلی زیادی هم داره از این آلا چیختوری که شما میتونید با ماشین خیلی راحت بیاید تو و حالا هر چقدر که دوست داشته باشید میتونید بشینید. قشنگم لب چشمه است و ورودی هر کدوم از اینا هم ساعتی 50,000 تومنه و واقعا نمای بسیار زیبایی هم داره. میتونید بیاید و ازش استفاده بکنید.
بچه ها اینجا هم ورودی شهر ماسول است دیگه. قیمت ها رو خودتون دارید سمت چپ تصویر میبینید و شما میتونید خیلی راحت بیاید داخل شهر ماسوله بشید و از فضا دیدن بکنید. دوستای عزیزم دیگه ما بالاخره رسیدیم داخل شهر زیبای ماسوله. ویدیوها براتون گذاشتم داخل ماسوله. امیدوارم که دوست داشته باشید. ممنونم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. حتما دکمه لایک رو بزنید، سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیو بعدی مراقب دلای زیباتون باشید.